ای دختر مرغ فروش، مرغا ارزون نفروش. ای دختر مرغ فروش، مرغا ارزون نفروش. من خودم باقی مرغم، قدر مرغم میدونم. تو بیا با من بجوش، کلاه ارزون. دکتر بسته کنم دیگه که ای لا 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 لا. ای دکتر بسته کنم دیگه. چکار شده؟ کجی رای دقیقه برو به سلام بگو. چری مارکم داد؟ نه بگو مرغ گیلا که مرغ میل زده. نه بابا من مرغ میل زده من میرم که حساب عقلی میشو، حساب عقلی میشو میرم با شما خونه. بابا یک در مهم نخوا باشه، مهم نخوا باشه یک در بسته مثل نیستو باد شده. بیلا مهم نخوا باشه برانم یک در ایشتنیه تو یک کار کنم بیرم بکشم بچون خوب. تو یک کار کن تو برو به سلام بگو. خوب چی بگو؟ بگو گیلک باشم خواهونم بستاره. بابا بیا خود تو برو به سرا خوب. بگو مرغ میل زده بده فهمیدی. نه بای بیا خود تو برو. چی؟ برو خود تو برو. بابا من مثل یک دمی خدایی نکنه خاک به تا دهن تو، خاک به زبون تو، خاک به افکالشیا تو، مثل یک دمی بمورم. بابا تو بانجون بعد ای جافتی نمیزنه. بگی که من بستره به شفا خونه خو. نمی گیلک راست خواه گردن بند باشه، نمی یک مرض چیزی خواه باشه. مگه برم به تمام همی ده چوی نازم بگم که برو در همیتنه هنی گیلک مرض مغنول گرفته به تا دیا به پیش مرغا خو نری مرغا خوش کنی ادم دور بره اینا دونه اوی چیزی بدی مثل گیلک شمار مرض مغنول میگیره. برادران اهل قریه توجه نمایید، توجه. مرضی آمده به نام مغنول، مرض جدیدی کانی گیلک همسای مار بگرفته و پیش مرغا خون نرین که شمار خدا رو ناکنده خاک به زبون شمار مرض مغنول میگیره. توجه برادران اهل قریه ما گوش کنید به پیش مرغا خون نرین که شمار مرغا نول میزنه شمار مرض مغنول میگیره. برادران اهل قریه توجه نمایید، مرضی آمده به نام مغنول. اگه خود خوردی مرض نگهداری نکنیم به این مرض دوچار میشیم به خیر خوشی میموریم خاک به زبون شماشه. از این مرض خود دیر نگاه داریم. برادران اهل قریه توجه مرض مغنول آمده، خیلی مرض خطرناک و کشنده. از این مرض خود حفاظت کنیم. میگه حفاظت کن که مریض نشوی به دردان نفتکی. اگه این مرض شمار بگیره به خیر خیلیات میموری. گیلک همسای ما که این بلای بعدی اون نمیزد اون مغنول گرفته به خیر خوشی میموره. توجه چکاره؟ چی لالا رمزون مراد گپ نکرده، مراد مغنول بیامده گیلک رم بگرفته. مراد چی؟ مراد مغنول. چطور مغنول؟ مراد مثل مراد مرغوش که میگن مثلا مثل مراد بچو چی میگن یا مراد مغنول آمده. مغنول یعنی همین پرنده همی
خرباشه و همین عقابا اینا نول زده. اما تا میفهم مرض مخنول گیلک بگیرید امکانی هست خاک به زبون شما گیلک بمونه. تو چی میگی که جین مرض مرغنول آمد یعنی چی؟ بابا مرغنول زده حالی اون مرض مخنول گرفته. مرض مرغنول نول زده و مرض گرفته. دیگه او تفلا این چی رقم این؟ عدی دور دنیا خودی خود ایش تو مرغ همین مرغات خونگی؟ ها دیگه همین مرغایی که او به سراخ و داره به خیال ممنوع بیده اون نول زده حالی اون مرض مخنول گرفته. دیونی تو کلت تو خرابه. یعنی به خاطر یک مرغی که نول زده به شفاخونه بستره. دیگه برو کوکو برات کار خود تو مردم مسخره میکنی برو. برای من خودی کلی گندی خواه گوسپند چرونده بیامدی ما به تو دروغ بگو. تو کو بیخی گر میچرونی. برو که خیلی خوشی تو هم بگیره. سرگی شدی دیونه شدی هم مرض مرغنول گرفته کرده تو رو ببرم به شفاخونه بخش روانی ثبت نام کنم بیتره. برو بکن تو هم بگیره رمضان آلی که به گپ من نکنی. اون مرغی بده نول زده هیچ داره کنه بده که آدم نول زده. بابا گیلک به شفاخونه اونی بستره. گیلک یک پشی بکنه 4 روز خور دراز میندازه. خود دیگه اختیار خود داری. وای مرض مرغنول لقال ما از تو بیشتم. برادران آل قریه مرض مخنول آمده خود حفاظت نمایی. توجه برادران آل قریه مرض مخنول آمده مرغا روش کنیم به پیش مرغا نرین که شمال نول میزنه مرض مخنول میگیرم میمونیم به خیر خیلیت. کجی بیا چی مایی؟ تو بیا چی مایی؟ تو بیا که چی میگی؟ سرگی شدی تو چی رقمه خود نیل نمر بالا کنی. مرض چی آمده؟ مرض مخنول این دیگه با چی گفه؟ گردانم من باشه اگه به شما دروغ بگم لالیلیلا مامانیلیلا چک کنی مرضی آمده به نام مخنول. گیلک هم سایرم بگرفته بیچاره اونه به شفاخونه بستره خاک به زبون شما شد بموره شد به خیر خیریت بموره. تو چی میگی؟ خود خواهدی مرض حفاظت کنین که شما را ایشته مرغایه چی رقمه که نول بابا شما سراخ و مرغ داریم خوشیه انالی به پیش مرغا خون نریم اونا نگیریم به پیش اینا از دور دونه بریده که اگه شمار بکنه ایت نول زنه شمار مرض مخنول میگیره. حالا گیلک با کجا مرغی بوده که بازو نول زده؟ این مرغایی که برو آسمانه برو زمینه چی رقم مرغایی بوده؟ نه همین مرغایی که به سراخ داره اون مرغ نول زده انالی اون مرض گرفته به شفاخونه. حالا به تو گفتم تو برو اعلان که به تا دی به تا نو تا دی تا ایران کرده گفتم تشکر باشی عادی که با ما بگفتی. گویمو به تو میخنده بعد اینو لیلا به من انعام هم بدن. گویمو به تو میخنده این گپ ما تو حالا به می سنده خمانه هستید مال از تو شنیدم چی کیسه آمد سیدی لیلا شما چی پیل نمیدین به من پیش برو آرامه برو اگه شما رو بگیرم این مرض بخیر خیر غمی نداره برو دم دیگه سرای که به تو یک لقمه نونی بدن شکم تا سرچه برو بخیر لیلا پیش برو این چی نمیگی برو برات کار تو حالا میت گپی نشید و مت که سرقی بیامدی تو مرض مرغنول آماده ایت گپا ما تو حال از تو میشنه اگه می مرض شما رو بگیره به 2000 روپیه به 10,000 روپیه نجات پیدا نمیکنی به 10 روپیه بابا نمیگی برو بخیر برو تو گیلا که به خیر خوشی بگیره که تا دی گم شی کم یعنی چوچور کمتر کنیم دی قرار نمیشه برو به خیر خوشی شما مرض مخنول بگیره که همون 4 تا مویی که تا سر شما موندمونا بره بعد کدوم گپ زدن خوردگه بفهمی برو باش ما برو پیار خوبی رو برو هر کس می برو برو بچه ما برو پیار خوبی رو این وقتی که شما کار خوبی با تعمیدی بکنی به غیر از قیق کشیدن و دروغ مرض مرغنول آمده طالب به میگذر وقت خود طالب میگه گپ نشنیدم مرض مرغنول آمده این دیگه با چی گپه گیلک هیچ بلایی نمیزنه با بر بکور مار بکنه هیچ کار نمیشه باز اون که مرغنول زده باشه باغونه بردم از کار بار بنداختن دروغ بیام مرض مرغنول آمده توجه برادران اهل قریه مرض مخنول آمده به خیر خیریت خود خوردی مرض نگهداری کنی. سلام بابا. و علیکم چه کار باز جیغ میکشی؟ هیچی بابا گیلک همسایه بار مرض مخنول گرفته بابا اونی به شفاخونه به سر شاعت هم بمونه. این مرض مرغنول دیگه با چیه؟ هیچی بابا گیلک همسایه مرض مخنول گرفته هنی برفته بیده به پیش برغا خب خیال اون دونه بندازه اون مرغنول زده انالی مرض مخنول گرفته اونه به شفاخونه بیچاره بستیه بستره قرار کرده شاید هم به خیر خیریت بمونه بابا. خب این بره تو چی ربطی داره؟ بابا به این مردم بگم که به پیش مرغا خیلی نزدیک نره
کبی اونا رو مرغ نول زنه، اونا رو مرض میگیره مگر برش. تو کلون همین منطقی؟ نه. خب این با تو چی ربطی داره؟ خیلی ولی نه. او هیچ مرگ نمیزنه. برو. راست برو میگی به بابا خونم گنجونه برو. بعد که هیچ بلایی نمیزنه ولی ما و شما خود نگهداری کنین که مرض مغنول بار نگیره بابا. مردم بیچاره ما و شما مرض نگیره، اگه بگیره میمورم. بابا سعی کنیم مگر آدم در مقابل مردم کو در مقابل خود چیزن همسایا خو احساس مسئولیت کنه که اونا رو خدا ناکرده اونا رو مرض مغنول نگیره. آخی به تو چی ربطی داره؟ برو میگم به دیگه کس که نگفتی که ابرو مرگو بری. باور بکنیم بابا تالی نو غلط چه بینختم. آخی سر ای به تو چی ربطی داره؟ هیچی. گله کن مرغ نیل زده آه بستاره به شفاخونه. آه خب خلاص ای به تو چی ربطی داره؟ برو به خونه خوب. برو به خونه خوب. با تو هیچ ربطی هم نداره. او هیچ مرگی نمیزنه. برو. خوبه بابا چشم دیگه ایلا نکنم. نه دیگه از این بیشتر دیگه ابرو مار نبری. اصلا این بچه به من شو چه کار شده؟ گیله کن مرغ نیل زده خب به خاکی کرده سر. ای با تو چی؟ تو به هر کس بگی تو رو مسخره میکنم. ابرو ما رو میبری. برو پشت کار خوب. برو ما هم لقمه دونی بخورم. گیلک جان اشتنی. سلام علیکم دارم شما سلامتی. جونجوره چکار شفا باشه میگم. زنده باشی. مرغ دیگه مرغ نافا. مرغ نیل زده. صبح خوب. از صبح بسترم به شفاخونه به شفاخانه بسترم. ماستم اول به شفاخانه حیوانات برم. خوب. اونجا خبر است از یک دکونه بپوشیدم. گفتم به من گفتم آخه برار جو ما گفتم به خاطر که حیوانی میده. دیگه ما گفتم اینجا اول مراجعه کنم. باز اینجا مراجعه نشد. انا دکتر صاحب گفتن که انا چیز ما که برفتم دست خور که نشوندم. میگفتم مرغ نول زده. گفتن تو اصل عقل اعصاب داری. عقل اعصاب تو به سر دست تو تاثیر کرده. فهمیدین؟ به من گفتن که تو تا به تقریبا 7 ماه فهمیدی لنگ مرغ بخور. خوب. لنگ مرغ نشو پخته کو بخورک که کمک دست تو قوت گیره. لنگ مرغ نشو. انا من گفتم لنگ مرغ نشو از کجا بستونم؟ سیکو بام تا غریه باکی کسما سی مرغ خور بکشه دیگه انمو. لنگای بستو. خوبه. برف دکتره بکو. هر چی میگم همون تو راست میگم. راست میگم. لنگ مرغ نشو. لنگ مرغ نشو. دیگه چی؟ دیگه از چی پرهیز دادم؟ نگفتم دیگه پرهیز ندادم. خب گفتم تو فقط به غرق زمستون انا یخچال اگه داری گفتم ما داریم. انا گفتم او یخ بگذار به یخچال که یخ کنه. خب انا او یخ بشیم. انا به روز اگه میشه 3 کیلو و 7 سیلم شوله بخور. کشیده 3 کیلو 7 سیل. خود لنگ مرغ نشو. خوبه. بعد دکتر چی با من کن دلبر حاضر خود دکتر هستم قبل میزنم میگم دکتر صاحب شما قیافه شما نمیخوره به دکتر. نه ما کنده میگم ما کنده. این دست خورم همیت مگر بالا بگیری. این دیگه تو 7 ماه بعد نمیته باشه. شوک هستم که خیلی نمیشون نه بسته میکنم این به میخ. خوش شور و شوری بری بر نمیدم دیگه. خوب کاری میکنی. همه تا هست دیگه. که زودتره که خوب شی. حتی خون حس کنی که مرغا شما نول لازنه. خوبه خیر بینی. برو شب خودی ما. سلامت باشون. خدا حافظ. خدا حافظ.